برادرها بسیار روخ میته. ولی همین کی را خوندم یک روز ای اینترنت، همین کنسترکتوری تیتانیکا، همین کنسترکتوری همین تیتانیکا ساختگی آدم یک به نام توماس اندریوس اینطوری کنسترکتورش بوده است. همین تیتانیکا در همون مقاله آورده است که 55,000 لشدین سیل داشته است. اگه بسیار مقصد خیلی جمعی قدر 260 متر درازیش، 33 متر بلندیش، نه قدر 28 متر پهمیش همین آورده است و بعد همین گارانتیش، همین خیلی گارانتی وزبین دادگی، بعد همین کنسترکتور همه را جمع میکنه که ژورنالیست ها رو، بعد سوال جواب میشه. بعد در همونجا میگه ژورنالیست ها پرسیدنش که خب همین تیتانی که خودت ساختی مقصد اعتمادی داره در سفر؟ اعتمادی داره مقصد؟ تو چه اندازه همین مقصد کامل پر است که یعنی دیگه یکون جای خوف خطر نداشته باشه؟ بعد میگه همین کنسترکتور گفته است که ما همین قطعا میگم که همین خیلی گفته است انا مستحکم و همین خیلی دلپر ساختگیم که خدا چپکش نمیتونه. همین را گفته است که خدا چپکش نمیتونه گفته است. خب کمی غرور نه، همین غرور همین بدبخت فرعون که سلطنت و همه شرایط و امکانیت همین بردارو که سرجید، بعد گفت انا ربکم الاعلی، من خدای بزرگم. همین خیلی ده که همین قدرت و ثروت همین اگر کمتر کنترل نکنی و رعایت نکنی آینده آمدن اینطوری همه باد بخور میبره. بعد میگه پزد لیکن بین نه چندان عمر درازی هم ندیده، یک پاره یکم سفرش ده در همون جا زندگی که 15 اپریل 1912 عجیبش همین که همون کنسترکتور هم مرد اونجا خشم بود. اینا 1567 کس میگه در اونجا مرد، 2200 کس میبرده. توماس اندریوس ها همین آدم کنسترکتورش بوده است. اگه گپ ببینیم برادرها، غرور ببینیم که خدای مهربان همین خیلی در برابر غرور شکست که همین روی خب به آبرو شرمنده شدن نمیره ببین. برای این برادرای از که ما از این محفل ها این قدر برای شما گفتنیم که چیزی میشنویم، خب باید همون چیزایی که در خدامون داریم میشنویم از نام زبان پیامبر وقتی میگن همواره در خدامون خب جاری کنیم و مطرح کنیم تا که انشالله برای ما و شما خیر دنیا و آخرت میشه. الله همه شما را نگهبان باشه.